سوال شخصی به اسم کودی اینه که من انگیزه ای برای انجام هیچ کاری ندارم و همه وقت خودم رو تلف میکنم. چی کار باید بکنم؟ خب سوال اول من اینه برای تو: آیا این که میگی انگیزه ای برای هیچ کاری نداری درسته؟ آیا این که میگی تمام وقت تو هدر میکنی درسته؟ به نظر من احتمالش خیلی کمه که هر دو مورد 100% صادق باشن. آیا چیزی هست که انگیزه انجام اون کار رو داری؟ فرض من اینه که انگیزه داری غذا بخوری، یا شاید نه و من قصد تمسخر تو رو ندارم. من میتونم دو تا نکته رو بگم. شاید لازم باشه که هدفهای کوچکتری برای خودت داشته باشی. هدفهای کوچکتری که به عنوان قدم‌هایی از یه برنامه که تو رو پیش میبره انجام میشه. این قدم‌ها باید کارهایی باشه که مایل به انجام اونا باشی و بعد اونا رو انجام میدی. فروتنی یک کمک به تو در انجام این کار. برای مثال اگه 7 ساعت در روز در تخت خواب دراز میکشیم، ببین میتونی اونو تبدیل به 6 یا 6 ساعت و نیم بکنی. یا آیا این که میتونی در حالی که دراز کشیدی کاری بکنی که تا حدی مفید باشه؟ میتونی یک کتاب بخونی، میتونی یه صفحه یا یه پاراگراف از یک کتاب بخونی. بعد اون قدم هایی رو که میتونی برداری پیدا کنی. من واقعا فکر میکنم استفاده از چیزی مثل تقویم گوگل یا هر نوع برنامه تقویم دیگه مفیده. میتونی از اون تقویم استفاده کنی، هر روزی رو که میخوای داشته باشی طراحی کنی. این راه استفاده درست از تقویمه و من اینو به هر کسی که گوش میکنه میگم. بعد از تقویم استفاده کنی تا به روزت سازمان بدی، چون اگه بدونی برنامه فردا چیه، اضطراب تو خیلی کم میشه، چون تو به یک نوع سازمان، به یک نوع مسیر نیاز داری. تو نیاز به نقشه داری و نیاز داری بدونی که روی نقشه کجا هستی و نیاز داری بدونی به سمت جلو حرکت میکنی. به تو امید میده چون که میدونی به سمت هدفهایی که برات با ارزشه حرکت میکنی و دیگه مضطرب نیستی، چون که بی هدف و گم شده نیستی و میدونی که وقت تو چطور مدیریت کنی. بله میتونی از یه برنامه تقویم شروع کنی برای چیزهای ساده، مثل اینکه موقع شب چه وقت باید به خواب بری و صبح که از خواب پاشی و تنظیم زمان خواب و بیداری مفیده و این برنامه رو باید خیلی مرتب دنبال کنی. اگه برنامه خواب و بیداری تو نامرتب باشه برات خیلی مشکل میشه. اگه اون برنامه مطابق روز و شب نباشه و یا مطابق برنامه خواب و بیداری معمول دیگران نباشه و اینکه ممکن مجبور بشی چرخه مناسب خواب و بیداری خودت رو تمرین کنی و بعد کار مشابهی با برنامه غذایی خودت میکنی. اینا کارهای پایه‌ای که میتونی انجام بدی. مهم نیست اولش خوب پیش نره، بلکه به اون نزدیک میشی. به طور مثال 3 وعده غذا در روز، چون این کاری که مردم به طور معمول میکنن، و بعد هدفهای کوچیک رو اضافه میکنی و اگه دیدی موفق نشدی، اینکه نمیتونی هدفاتو به اندازه کافی کوچیک بکنی تا قابل انجام بشه، شاید دلیلش اینه که در مورد توانایی خودت به اندازه کافی فروتن نیستی. تو میتونی بگی هدفی که در پیش گرفتی معقوله اگه تو اون اجرا میکنی، چون اگه اون اجرا نمیکنی معنیش اینه که معقول نیست. بیا فرض کنیم که تمام مدت در اتاقت میخوابی، اتاقی که خیلی نامرتب و در هم بر همه. با خودت فکر میکنی باید اتاقم تمیز کنم. شاید نتونی یه دفعه این کار انجام بدی، اما شاید بتونی 2 تا پیرهن رو به چوب رخت آویزون کنی یا 2 تا پیرهن رو از اتاق خواب به لباسشویی ببری، یا اینکه لباسای کثیف رو کیسه بکنی تا بعداً ببری برای شستن. اگه این کار رو بکنی، اتاقی که انگار توش بمب ترکیده کم کم و یه ذره در طی 15 یا 20 روز مرتب میشه. ترفند اینه که مسیر درست رو پیدا کنی. اما اگه نتونی با این روش پیش بری، اون وقت لازمه با کسی صحبت کنی. شاید لازم بشه کسی مثل خودت رو پیدا کنی تا باهاش این چیزها رو به بحث بذاری و بعد به هم تعهد بدیم. یه تعهد 2 طرفه تا به یه سری هدفهای خاص برسیم. میتونی دوست باشه، میتونی کسی باشه که اینترنتی پیدا کردی، یا یه مشاور باشه. اینه که اگه میبینی نمیتونی خودت کار شروع بکنی، باید دستی دراز کنی و از کسی کمک بگیری، چون که اگه خودت نمیتونی نباید مجبور بشی کار تنهایی بکنی. این که باید به سراغ دیگران بری و هدفات کوچیک‌تر بکنی و از یه برنامه زمانی یا تقویم استفاده کنی. من اینو به همه میگم، همه کسایی که من میشناسم که در چیزی موفق شدن، از ابزاری مثل اون برای
وقت استفاده کردن و فهرستی از کارهایی که باید انجام بدن دارن. هر روز یه لیست از کارهایی که اون روز باید انجام بدن دارن. یه لیست برای کار هفته دارن و یه لیست برای کار ماه دارن و در هر دوره زمانی یه لیست از برنامه‌ها که باید به ترتیب به صورت روزانه انجام بشه وجود داره. بدون اون تو نمیتونی موفق بشی. گرچه موفق بودن شیوه درست فکر کردن به اون نیست. منظور من ترقی و بالا رفتن از نردبان ترقی شرکت نیست. این تصور غالب در فرهنگه. منظورم اون نیست. من میگم تو نمیتونی بدون برنامه، هدف و زمانبندی زندگی قابل قبولی داشته باشی، چون تو نیازی به چشم انداز، برنامه و جهت داری و همه احساسهای مثبت تو از اونجا میاد. انگیزه های تو از هدفهای با ارزشی که تعیین میکنی و با دیدن این که به سمت اونا حرکت میکنی ناشی میشه. این منبع مثبت‌ترین معناه و بدون اون ساختار و برنامه اونقدر سردرگمی که مضطرب و غرق میشی. مثل اینه که در یک کشور غریب هستی، منزوی، تنها و بدون نقشه. نمیدونی کدوم جهنم دری هستی، نمیدونی چه غلطی میکنی. سختی ها، دشواری ها و طوفان ها در راهه و تو نمیدونی کجایی. نکته آخر اینه که کدی. شاید بهتر باشه به دیگران اتکا کنی. شاید یه روز بتونی تلافی کنی. شاید حس بدی داری که باید از کسی کمک بگیری. احساس ضعف میکنی. شاید فکر میکنی که داری از اونا سوء استفاده میکنی. اما مردم دوست دارن کمک کنن. واقعا اینطوره. علامت اعتماد و اطمینان به اوناست که از اونا بخوای کن باشون یه گفتگوی جدی داشته باشی. اگه کسی رو نداری، باید کسی رو پیدا کنی. شاید به این معنا باشه که در گروه‌های اینترنتی فعال بشی. شاید لازم بشه بری در اجتماع. و گروه‌های زیادی هستن که توی اینترنت همدیگه رو پیدا میکنن و یه جا جمع میشن. میتونی بری اونجا و لازم نیست بری جلو و میتونی باید مدتی ساکت باشی. اما باید بری بیرون تا یه سری ارتباطات اجتماعی برقرار کنی. چون تو نمیتونی تنها زندگی کنی. ما آدم‌ها موجودات اجتماعی هستیم. ما نیاز به کمک داریم و شاید تو بتونی در آینده به کسی کمک بکنی.